نمیدانم که نحسی از زمین یا که ز کیوان بود، ز قسمت بود، تهمت بود یا وسواس شیطان بود. به هر سو روکنی و موکنی و چشم گریان بود، ز جنگی شهروندی غرقه در خون تاجیکستان بود. یکی را این کمان بازی، دیگر را بازی جان بود. بقای دولت تاجیک اشکی نوگی مژگان بود. به وقت کندن جان مردمی بیچاره نان می گفت، بروی خان نهاده برده کنجاره نان می گفت. عروسی بیوه مانده طفلکی بیچاره نان می گفت. دهان و چشم و دستی هر یکی بازار نان می گفت. چنین بودی که گویا جمله سیاره نان می گفت. دیگر پیر و جوان انجام کار خود نمی دانست، به کی افشا کند احوال زار خود نمی دانست. به گرداب بلا غرقه کنار خود نمی دانست. کجا ماند و کجا افکند بار خود نمی دانست. کسی را دستگیر و غمگسار خود نمی دانست. مددگار بجز پروردگار خود نمی دانست. اگرچه ما به سر بردیم صدها خاری و زاری، اگرچه بود جان ما به چنگی فقر و ناداری، اگر چندی شدیم افسرده خاطر از گرفتاری، کفن ناکرده گراندیم یاران را ز ناچاری. زهی خلق بزرگم ما و تو در روز دشواری، فقط جستیم از لطف خداوندی مددگاری. به روز یأس و نومیدی خدا را پیش رو کردیم، به روز یأس و نومیدی خدا را پیش رو کردیم. با او ما با زبانی بی زبانی گفت و گو کردیم. خیالان حال خود را قصه پیشش مو به مو کردیم. روان از دیده اشک غم مثال آب جو کردیم. از او بخشیدن جرم و گناه را پیش رو کردیم. فقط از درگاه او رزق و روزی آرزو کردیم. به یزدان سجده ها کردیم تا ما را امان بخشد. به ره گم کرده هامان از کرم راه روان بخشد. اگر ما عاصییم ایمان به ما آن مهربان بخشد. نگردد ملت تاجیک تا که بی نشان بخشد. اگر بخشد به ما یک سروری زیب زمان بخشد. حبیب رهنمای غمگسار مردمان بخشد. به گردون ها رسید از نامرادی ها ندای ما، مگر بشنید آه و ناله ما را خدای ما. و یا کافی شمارید آنقدر داده جزای ما، چه جای بحث آنچه رفت بر ما شد سزای ما. رضای اوست دارم اطمینان بهر دوای ما، شده یک رهبر لایق ز لطفش رهنمای ما. ورا در انجمنها دیدم حسن رسا دارد، قدی والا فر شاهانه چشمی پر ضیا دارد. جمالش پرتوی نور و صفای کبریا دارد. سخن گوید چو مرهم درد دلها را دوا دارد. فقط بخت نکوی خلق را او مدعا دارد. خدا داد است او در چهرهش نور خدا دارد. سپاسی حق بسامانیم با امام علی رحمان، سپاسی حق بسامانیم با امام علی رحمان. به تخت شهرت و شانیم با امام علی رحمان. خوشا ما قدر خود دانیم با امام علی رحمان. وطن را همتن و جانیم با امام علی رحمان. میان ره نمیمانیم با امام علی رحمان. به این مرد خدا از جان و دل شکرانه باید کرد. به این مرد خدا از جان و دل شکرانه باید کرد. دعای دولت و جانش به هر یک خانه باید کرد. همه عمر اعتراف خدمتش مردانه باید کرد. برای صلح رفته زندگی اهلانه باید کرد.
دیگر تکرار آن ایام شوم اصلا نباید کرد. وطن آباد با این رهبر فرزانه باید کرد.